به نام خدا. سلام. تو این ویدیو میخوام در مورد عروسک لبوبو که خب خیلیاتون در موردش پرسیده بودی توضیح بدم و پرسیده بودی آیا یه عروسک ساده است یا ریشه های ماورایی داره، بهتر بگم شیطنت های ماورایی هم پشتش هست یا نه. من خودم اولین بار که این عروسک رو دیدم یه شهود عجیبی برام اتفاق افتاد و راستیتش رو بگم یه انرژی منفی خاصی پشتش حس کردم. بعدن که از نظر ماورایی بیشتر در موردش بررسی کردم متوجه شدم که اون چیزی که دیده بودم در واقع برمیگشت به ریشه اون موجودات. لبوبو از نظر من و اون چیزی که حالا از طریقی به من گفته شده از موجودات تاریکی بسیار قدیمی و کهن سمت اسکاندیناوی الگو گرفته شده. متوجه شدید؟ متاسفانه جزو موجودات تاریکی بوده و چیزی که جالب بود برام این بود که اصلا اینا انقدر کوچولو نبودن. اینا هیوله هایی بودن برای خودشون، خیلی بزرگ بودن. اینا برداشتن اینا رو کوچولو کردن که یه جورایی در واقع ردگم کنن. اینا تو متون باستانیشون اومده. حالا اینا میگن که مثلا اینا تخیلی بودن، اینا جزء داستانهای اساطیری بودن، در صورتی که نه، اینا واقعا ریشه داشتن. و حالا اون گرداننده های اصلی که در واقع این مدل عروسک ها رو یهو تو دنیا باب میکنن، اینا دوستان میدونن که اون چیزی که تو این داستان های اساطیریشون اومده اینا تخیلی نبود. اینا ریشه هاشو میدونن و بی خودی هزینه نمیکنن که یه چیزی مثلا توی دنیا پخش بشه و خیلی در واقع معروف و ترند بشه اصطلاحاً. دوستان اینا یه سری موجودات نیمه اتری بودن. خب حالا واقعیت نشد درست متوجه بشم که آیا واقعاً از جادو بودن یا اینکه نه، مثلا یک سری موجود بودن که حالا نسل به نسل در واقع زاد و ولد داشتن، تولید می شدن. این رو نتونستم درست متوجه بشم، اما شک ندارم که ماهیتی حداقل نیمه اتری داشتن مثل جنها. اما اینو با قطعیت خدمتتون عرض می کنم که این موجوداتی که لبوبو ازشون الهام گرفته شده چهرش، اینا موجودات تاریکی بودن و موجودات شدیداً فریبکاری هم بودن. ببینید دوستان، این عکسی که حالا یه سری از اساتید ماورایی میگن که مربوط میشه به ریشه های لبوبو، این رو من بررسی کردم. این موجود خاورمیانه‌ای هست. اون موجودی که لبوبو ازش الهام گرفته شده اون موجود سمت اروپا و اسکاندیناوی هستش و این نیستش. ولی خب اینم خیلی شباهت داره و اینم همینطوریه که هیکل بسیار بزرگی هم داره. ببینید دوستان، یه سری عروسک ها هستن که خب اصلا کلا خب سبکشون ترسناکه. خب یه چهره مثلا ترسناک دارن، ولی نه، یه سری هاشون ترسناک هستن ولی یک سری ریشه های ماورایی هم پشتشون دارن. این از اون مدل هست. حالا در مورد همه عروسک ها من نمیخوام قضاوت بکنم، این رو دارم عرض میکنم خدمتتون. فکر نمی کنم کسی باشه که یه حس مثبت تمیزی به این عروسک داشته باشه، حتی افراد عادی ها. یعنی آدمایی که نه رو پاکسازی های انرژیشون کار کردن نه درک انرژی بالایی دارن، افراد عادی جامعه، اونا فکر نمی کنم یه حس مثبت تمیز به قول معروف حس مثبت عادی به این عروسک داشته باشن، ولو حالا اون حالت کیوت و بامزه بودنش. اما حالا خطرات ماوراییش یا انرژیاییش برای یک انسان چیه؟ عروسک هایی که خب یا کلا هر نوع مصنوعاتی که شکل انسانی دارن، اینا میتونن در واقع چاکرای چشم سوم و یا چاکرای قلب یک انسان رو موجب تحریکاتش بشن. متوجهید؟ تا حالا براتون سوال شده که چرا یک سری جادوها یا یک سری در واقع طلسم ها رو روی عروسک ها میزنن؟ خب چرا؟ این همه وسایل دیگه است. ببینید، وقتی که یک چیزی مثل عروسک، خب یه عروسکی که پشتش یک سری نیت ها هست، خب که دیگه میدونید کسایی که تو دنیا این مدل حرکت رو میکنن کیا هستن، دیگه نمیخوام اونشون صحبت کنم دیگه، از هر من الشمسن. اینا وقتی که یک عروسکی که ساخته دست اوناست، نیت های اونا پشتش هست، یک سری موجوداتی که اونا در اختیار دارن، اونا یه جوری دارن این داستان رو مدیریت میکنن در کل جهان عرض میکنم. اینا وقتی که یه عروسک اینجور معروف میشه، مردم درباره‌اش حرف میزنن، مردم نگاش میکنن، بعضی یه ذره میترسن، بعضی یه ذره بهش وابستگی عاطفی پیدا میکنن. یک سری انرژی های جمعی به سمت این عروسک برمیگرده. انرژی توجه انسان ها دیگه، که خودش یکی از بزرگترین انرژیات کائناته. یک سری انرژی های منفی در مجموع به این عروسک متصل میشن و اون گرداننده های اصلی اونا رو میتونن دریافت بکنن. حالا میتونید خودتون هم در موردش تو اینترنت تحقیق بکنید که یه سری‌ها وقتی این عروسک وارد خونه‌شون شد، صداهای شبانه عجیب میشنیدن یا حرکت خود به خودی اشیا براشون اتفاق میافتاد. دوستان باور کنید تا چند سال دیگه همین
لشکریان انسانی شیاطین عروسک‌هایی میسازن که شبیه خود شیاطینن. دیگه پشت یه چهره یه نمیدونم معصوم و بچگونه و اینا دیگه قایم نمیشه. تا چند سال دیگه این حرفو از من داشته باشید. عروسک‌هایی میسازن که دیگه خود شیاطینن، یعنی دیگه اصلا خودشه. حالا کسایی که دیده باشن تو رویاشون، کسایی که آلودگی‌های ماورایی دارن، بعضیا شیاطین رو دیدن، عروسک‌هایی میسازن که دیگه شبیه خودشون باشن. دوستان هر چیزی که معروف میشه رو همینجوری وارد خونه و زندگیتون نکنید. اگر هم حالا کسی هدیه گرفته حالا یا خیلی بهش علاقه داره، حتما توی آب و سرکه قرارش بده و بهش گلاب بزنه، جلوی آفتاب بذارتش حداقل چند روز تا این انرژیای جمعی و این اتصالات اتری جمعی که بهش خورده اینا حداقل از روش بره و بتونه عروسک رو انتخاب بکنه. خب یه چهره مناسب، یه چهره‌ای که با یک انرژی مثبت خوب میدن، نه اینکه از یه طرف یه حس مثبت بدن، از یه طرف هم یه حس ترس و اون شک و تردید شیطانی رو بدن. کسایی هم که میخوان با آب و سرکه پاکسازی های انرژیایی انجام بدن، من ویدیوش رو توی کانال قرار دادم که میتونید ملاحظه بفرمایید.